سلام، حالتون چطوره؟ امیدوارم خوب و سلامت باشین. فکر میکنم کمتر کسی پیدا بشه که نون خامه‌ای دوست نداشته باشه. اگه شما هم از طرفدارای پر و پا قرصش هستین، با من همراه باشین تا با هم یه نون خامه‌ای با نون پوک و جذاب و یک کرم بسیار خوشمزه رو درست کنیم. برای داشتن نون خامه‌ای با یه بافت عالی باید چند تا نکته رو حتما رعایت کنین که من همه رو تا انتهای ویدیو براتون میگم. اولین کاری که میکنیم آب رو داخل یه قابلمه میریزیم و بهش کره همدمای محیط، شکر و نمک رو اضافه میکنیم. همین اول یه نکته بگم، برای اینکه شیرینی با کیفیتی داشته باشین بهتره مواد رو با ترازو و پیمانه‌های استاندارد قنادی اندازه‌گیری کنین. ظرف رو روی حرارت ملایم میذاریم و صبر میکنیم تا به جوش بیاد. یکی از مهمترین نکته ها اینجاست. وقتی مایع شروع به جوشیدن کرد 5 دقیقه زمان میدیم تا حسابی بجوشه و غل بزنه. دقت کنید 5 دقیقه کافیه، بیشتر نشه چون اون وقت آب تبخیر میشه. بعد آردی که یک بار علک کردیم و یک جا به قابلمه اضافه میکنیم. سریع هم میزنیم تا مواد به خورد هم برن. بعد از اینکه خمیر جمع شد باید مواد رو داغ بزنیم. منظور از داغ زدن اینه که خمیر رو توی ظرف چندین بار باز کنیم و جمعش کنیم. یکی از نکته های مهم اینه که داغ زدن باید 10 دقیقه طول بکشه. حرارت گاز کم باشه و 10 دقیقه مدام خمیر رو باز و بسته کنیم تا آماده بشه. بعد از این کار متوجه میشین که بافت خمیر چقدر نرم و لطیف میشه. حالا مواد رو توی یه ظرف دیگه میریزیم و اجازه میدیم تا از داغی بیفته. خیلی باید حواستون باشه که موادتون سرد نشه چون به شدت روی بافت شیرینی تاثیر میذاره. خب فعلا ظرف رو کنار میذاریم و تخم مرغ رو آماده میکنیم. برای این خمیر به 8 یا 9 تا تخم مرغ نیاز داریم. اول 8 تا رو استفاده میکنیم. اگر خمیر خیلی غلیظ بود 9می رو اضافه میکنیم. برای راحتی کار تخم مرغ رو با وانیل توی یه ظرف میریزیم و بعد دونه دونه به خمیر اضافه میکنیم. بعد از چند دقیقه خمیر رو زیر و رو میکنیم تا همه قسمتاش همدما بشن. و برای اینکه بدونیم به دمای مد نظر ما رسیده یا نه، انگشت کوچیک دستمون رو 15 ثانیه داخل خمیر میذاریم. اگه گرما قابل تحمل بود یعنی خمیر آماده است. اما اگر احساس کردید انگشتتون داره میسوزه، چند دقیقه دیگه زمان بدید تا خمیر سردتر بشه. این مرحله کلیدی ترین بخش نون خامه‌ایه. به خاطر اینکه اگه تخم مرغ رو زودتر یا دیرتر اضافه کنیم بافت نون کلاً خراب میشه. حالا تخم مرغ رو دونه دونه اضافه میکنیم و با دور متوسط همزن هم میزنیم. یکی دو بار هم کاسه رو دورگیری میکنیم تا همه مواد با هم ترکیب بشن. بعد از اضافه کردن آخرین تخم مرغ 1 دقیقه دیگه هم میزنیم و همزن رو کنار میذاریم. مواد باید به یه بافت نرم و لطیفی برسه که راحت بشه ماسوره زد. نه خیلی غلیظ باشه نه خیلی شل. اگه دیدین خیلی غلیظه یه تخم مرغ دیگه بهش اضافه کنیم. برای من همون 8 تا تخم مرغ کافی بود. یه ماسوره آچاری بزرگ یا یه ماسوره بزرگ که سرش باز باشه رو توی قیف میذاریم و خمیر شیرینی رو داخلش میریزیم. توی سینی فر کاغذ نسوز یا کاغذ روغنی مرغوب میندازیم و خمیر رو روش پایپ میکنیم. اندازه نون خامه‌ای ها دلخواهه. طول نونایی که من درست کردم حدود 15 سانته و برای اینکه هم اندازه بشن از یه دونه نی کمک گرفتم. در نهایت انگشتمون رو با آب مرطوب میکنیم و جاهایی که تیز شده رو صاف میکنیم. مرحله پخت نون ها هم خیلی مهمه. فر باید از 30 دقیقه قبل با دمای 220 درجه گرم بشه. حالا سینی رو توی فر میذاریم. 15 دقیقه اول دما باید همون 220 درجه باشه. بعد دمای فر رو میاریم روی 180 درجه و حدود 20 تا 25 دقیقه دیگه زمان میدیم تا زیر نون ها
طلایی بشه، بافت روشون خشک بشه و رنگ بگیرن. اگه روی نونهاتون رنگ نگرفت میتونین چند دقیقه گریل رو کنترل شده روشن کنین. حواستون باشه نونا خیلی سریع میسوزن. نونای آماده رو روی توری خنک کننده میذاریم و میریم سراغ بخش جذابش. خامه قنادی که از حالت انجماد خارج شده تقریبا مثل بستنی آب شده. حدود 2 دقیقه با دور کند همزن میزنیم، بعد همزن رو خاموش میکنیم و حدود 6-7 دقیقه زمان میدیم تا اگر یخی داخل خامه مونده ذوب بشه. ظرف رو دورگیری میکنیم. برای خوشمزه تر شدنش یه مقدار پودر نارگیل بهش اضافه میکنیم که دلخواهه و شما میتونید حذفش کنید و بعد با دور تند همزن میزنیم تا زمانی که خامه کاملا فرم بگیره. پشت نونا رو با یه سیخ چوبی یا نی چند تا سوراخ میزنیم و داخلش رو با خامه پر میکنیم. سعی کنید سر قیف رو خیلی زیاد قیچی نکنین تا زمانی که داخل نونها رو پر میکنید خامه به اطراف کشیده نشه و کارتون تمیز در بیاد. دقت کنید نونا باید خوب سرد بشن، بعد داخلشون رو با خامه پر کنین. به شکلاتی که روی بخار آب گذاشتیم تا ذوب بشه یه قاشق مرباخوری روغن مایع اضافه میکنیم، خوب هم میزنیم و اجازه میدیم کاملا خنک بشه. بعد سر نونها رو شکلات میزنیم و روشون رو با پسته نگینی یا پودر نارگیل تزیین میکنیم. یادتون باشه مغزا رو قبل از اینکه شکلات خشک بشه روش بریزین تا بهش بچسبه. دوستان برای درست کردن این نون خامه ای اصلا نیاز نیست حرفه‌ای باشین. فقط کافیه تمام نکاتی که گفتم رو رعایت کنین تا بتونید یه نون خامه ای عالی و درجه 1 مثل بازاریا داشته باشین. امیدوارم این آموزش براتون مفید باشه. درستش کنید و از خوردنش لذت ببرین. خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و برام بنویسید شما هم جزو طرفداران این شیرینی جذاب و خوشمزه هستین یا نه. مثل همیشه خیلی ممنون که همراه هم بودین.